تو بهار بی خزان ای وطن، تو سرود جاویدان ای وطن، تو سجودم، تو وجودم، تو امروز و فردای من ای وطن. دورم از تو ولی همه دار و نادارم، همه کار و پیکارم با تو پیوند است ای وطن. امروز برخی از هموطنان ما بیرون از کشور عمر به سر برند هم، لیک در همه گونه مورد با وطن هستند و تمام امکانات‌های خود را محض برای رشد و تکامل اقتصادی و اجتماعی وطن عزیز و زجان شیرین‌تر صرف می‌کنند. زیرا از وطن دیده آیا زیباتر و محبوبتر جای بودن می‌تواند؟ نه، هرگز. ولایت تامسک در منطقه سیبیر جایگیر بوده، هزارها هموطنان ما در این شهر شمال فدراسیون روسیه در قطار دیگر ملت‌های فدراسیون روسیه سربلندانه کار و فعالیت می‌کنند. اگر گذار کسی از هموطنان ما به ولایت تامسک افتاده باشد، حتما از قهوه‌خانه ملی تاجیکی با نام دوشنبه که با طرز آرایشی صنعت معماری و رسامی نیاگانمان و با شعر و غزلات ادیبان کلاسیک و معاصر تاجیک کاشانکاری شده است دیدن میکنند. ما همینجا کار میکنیم، اوقات ملی تاجیکی را پیشنهاد میکنیم به مردم روس. شرایط کاری چگونه است؟ شرایط کاری خوب است، همه نقض جایگزاری همه نقض درست با قاعده‌اش میروم. همینجا کار میکنیم، میخوانیم با سر بلند با وطن خود برمیگردیم. همه خوراک ملی، آش، شوربا، مثلا لگمون، پروتاب، آش بریده، همه خوراک ملی است. خب چی تمنا دارید؟ تمنا ما همه که تمام مردم ما مثل ما هم خیلی سربلند، هم در تمام جهان باید که هم خیلی سر مردم تاجیک را بلند بردارند. آبادی پیشرفتی تاجیکستان عزیزمان را تمنا داریم. در برابر هموطنان ما دیگر خلقیت‌ها نیز به این طرف خانه زیبا و آزاده که با خوراک‌های ملی تاجیکی خود از قبیل درواز، ورزاب، بلجوان، دشت جم، دره و غیره مشهور هستند تشریف فرموده از مدنیت والای و خوراک‌های بالازت تاجیکانه با صمیمیت و مینه‌داری سخن می‌کردند. Больше всего мне нравится блюдо балжуан и дарвоз. И суп дара нравится очень. Очень хороший суп. То есть кафе находится непосредственно в близости возле меня. Вот мы очень рады тем, что у нас есть возможность всегда спуститься, вкусно и недорого поесть. Вот, потому что кормят тут очень хорошо, цены очень демократичные, всегда очень приветливый, доброжелательный коллектив, вот, как и все восточные люди. Вот, поэтому мы рады, что вот у нас по соседству находится такое хорошее кафе. Но это очень гостеприимный и добрый народ. Я сюда довольно-таки часто хожу кушать. Вот, особенно мне нравится плов. Вот. Мясо тут вообще изюминка. Да, очень интересно. То есть все кафе стилизировано именно под эту культуру таджикскую, да, потому что весь этот орнамент, вот, все вот эти вот диванчики очень удобные. Ну, Омар Хамьям — это самый известный, грубо говоря, поэт. Вот, и его даже можно не относить только к вашей культуре. Вот, так как мы все раньше были одним государством, то есть мы его сами в школе изучали, в русской школе. Вот, поэтому мы его знаем, Мархаяма. بیرون از وطن با ذوق و سلیقه بلند وطنداری و محبت بی‌پایان به وطن و به ملت خویش آرا دادن قهوه‌خانه دوشنبه از عاریت بلند و ننگ و ناموس و آیین وطنداری هموطنان برون مرزی ما درک می‌دهد. زیرا در هر یک نقش و نگار و آرایشات ملی، در هر یک اشیاءهای ملی تاجیکی، محبت بی آخر هموطنان ما به هر یک ذره خاک وطن، به کوه و پشته سبز و گلپوش وطن،
به گندمزارهای بیاخیل وطن به نقش دستان اعجاز آفر مادر تاجیک انعکاس یافته است. محض کمال خیرت وطن دوستی چنین جوان مردان بسان عبدالغفار ناصرов برنها می باشد که سال به سال مقام و مرتبه مردم تاجیک بیرون از وطن هم بلند گردیده هموطنان ما در بین دیگر خلقیت ها محض در سیمای چنین نفران عالیت بلند وطنداری داشته صاحب احترام می گردند. کمال خیرت وطن دوستی چنین جوان مردان و مثل عبدالغفار ناصرов برنها می باشد که سال به سال مقام و مرتبه مردم تاجیک در ولایت تومسک باز هم بلند گردیده هموطنان ما در بین دیگر خلقیت ها محض در سیمای چنین نفران عالیت بلند وطنداری داشته صاحب احترام می گردند. 30 سال شد اینجا زندگی میکنم. برای من در این شهر آشخانه تاجیکی نیست. همین یگانه آشخانه که هست تاجیکی از آن ما است. ما همین آشخانه را شدیم برای آنکه با همین نشان دهیم مدنیت خلق تاجیک را که خیلی برای خلق‌های مثلا روس و همه خلق‌هایی که در شهر تام زندگی میکنند با همه چیزی که در اینجا مثلا چادر و رسم ها کشیدگی رسام ما تاجیکستان آوردیم همه این را کشیدگی برای آنکه ما مدنیت خلق تاجیک را بین خلق‌های دیگر نشان دهیم. خوراک‌های ما را بسیاری آدمان ناز می‌بینند، بسیار تعریف میکنند و ما سعی داریم در سایتمون همه این نشان داده شده است. بسیاری خوراک‌های ما نامشون ملی مثلا جواندار باز کسی که میبیاد مثلا وای روس باشد یا دیگر ملت باشد وقتی که میگویند مثلا مرا یک پارس درواز دید کی مثلا وای روس اومده ما خود ما را مثلا نامش گفت نامش درواز همش برای بلند برداشتن نام تاجیک بلند شود فرخنده شود. مثلا دیوار را ببینید رسم کشیدگی شعرها نوشتگی همش نماینده های خلق تاجیک پستان تلویزیون نشان میدهد کانال تاجیکستان موسیقی تاجیکستان بچه ها همش کارگرای تاجیکستان همه کار میکنند زندگی میکنند برای زن فرزند وطن خودش برای خلق خودش که نامش تاجیک است. قهوه خانه آرام نیست جای دوست داشته مزاجان بیشمار بوده هر سری وقت جای جوامد و گذراندن چاره‌بینی‌های ملی و فرهنگی هموطنانمان محسوب می‌یابد. سرور قهوه خانه تلقین شریفov و اهل عائله‌شان که یکجا در اینجا فعالیت می‌کنند دائما می‌کوشند که با خوراک‌های با لذت و خدمت‌رسانی خوب طبع مشتریان خود را شاد نمایند. در روزهای عید عالم‌آرای نوروزی در اینجا خوراک نوروزی سمانک با ذوق و سلیقه خاص آماده گردیده بالای دسترخوان عیدانه مردم ما و دیگر خواهشمندان این غذای طعم ناتکرار داشته را آرام می‌دهد. کافه آرام شدیم برای مردم تاجیک همه ایدهای همینجانده میگذارانیم. من روز نوروزانده سمالکوای میکنیم چقدر کار کنیم حرکت میکنیم که همجا روان کرده همین خانه سازیم راهایت اوای کنیم ما هم حرکت میکنیم که همینجانده مهنت کرده برای بادی وطن وای میکنیم. جوانی، بهار عمر انسان، دوره نوجویی ها و نوپویی ها، دوره نهراسیدن از سردی ها و گرمی های حیات، دوره نقشگذاری ها برای آموزش علم و هنرهای گوناگون ساحه و خلاص دوره بهترین زندگی انسان محسوب می‌یابد که محض در همین سن و سال جوانی و دانشجویی می‌توانی برای آینده نیک خویش زمینه بگذاری، برای خود بهترین راه‌های به قله‌های بلند مراد رسیدن‌ها را کشف بسازی. باعث افتخار و سربلندی است که امروزها بسیاری از جوان پسران و جوان دختران تاجیک در دانشگاه‌های عالی فدراسیون روسیه در ساحه‌های گوناگون تعلیم علم و هنر گرفته بعداً می‌توانند چو فرزندان ارزنده ملت وطن برای سرسبزی این وطن از جان قیمت‌تر خدمت نمایند.
من حمید عبدالشریف حسنویچ از شهر خوجند به شهر تومسک از با کوت پرزیدنتی به خواندن آمدم. تاجیکستان بی تو بر من زندگانی مشکل است. بی تو روزی من سیاه و هر دو پایم در گل است. تا همان روزی که هستم زنده در روی جهان، نام نیکت همچون نقش روی سنگ در دل است. من میخواهم که در آینده این تحصیل رو در اینجا انجام دهم و دیپلم رو با سری بلند گرفته به دولت خودم برگشته در تاجیکستان خدمت وطن خود رو کرده برای آبادی وطن، برای ساختن بناهای نو، برای ساختن راههای تاجیکستان و دیگر مملکت ها خدمت خود رو رسانم. در کجایی که باشید از چی افتخار میکنید؟ در جایی که نباشم با تاجیک بودن خودمون افتخار میکنم. با کوتای پرزیدنتی من در اینجا داخل شدم. حالا باشد من دوم کورس سپیشال رادیو تکنیک، رادیو ویژن، تلویزیونی. من با جوانان خودم گفتنی هستم که بیایند در دولت‌های دیگر تحصیل خودشان را ادامه داده با سری بلند ختم کرده به وطن خودمون برگردند. ما در کجای باشیم نباشیم ما فخر از آن داریم که ما تاجیک هستیم و ما طرز رفتار کنیم که همچون عنعنه‌های ملی خودمون را به اینها نشان داده که با آنها گفتنیم که همین خیلی دولت قدیمه بایترین یعنی فرهنگ از جهت فرهنگ ملت ما هستیم. نوروز که خود عید زیبایی است، عید شکفتن‌ها و زنده شوی طبیعت و دان امید پاشیدن‌های دهقان زرکار است، گویا با فصل زیبای جوانی هم توأمند. نوروز جهان افروز را دانشجویان تاجیکی که در دانشگاه‌های مختلف ولایت تومسک تحصیل می‌کنند با شور و شر پر از جوش و خروش جوانی پیشواز گرفته با روحیه بلند میهندوستی و خویشتن‌شناسی جشن گرفتند. من دانشجوی دانشگاه طبی شهر تومسک اسای و مهینه لطیفовна. مقصد آن است که کارهای علمی را پیش برده که دکتری با تجربه شده به وطن خودم برگردم. نوروز را به همه همجارانم تبریک میکنم. تاجیکستان میکنم شکری کم و بسیاری تو، میکنم شکرانه از آزرم و از آزاری تو. از تو من ثروت نمیخواهم، وطن هستی بس است، با خس و خارت برابر زندگی کردن بس است. هر روزتان نوروز باد، نوروزتان فیروز باد. Вы зато приносите в культуру Томска такой необычный, яркий, красивый праздник, потому что в культуре сибирских народов отмечать День равноденствия какой-то выпечкой, да, вот тоже праздновали, но так ярко, с такими красивыми, таких красивых костюмах и с такой музыкой. Это первое, уже стало традицией, но это особая, красивая традиция, которую мы хотим сохранить. در این روز هوای تومسک که نقطه سرد سیبیر محسوب می‌یابد سرد و برفباران بود، ولی جوانان تاجیک با قلب‌های از مهر وطن و مادر گرم و سرشار این عید بزرگ از نیاگانمان و ما مانده را جشن می‌گرفتند و با سرود و شعر و سخنان ناب تاجیکی محفل را گویا گلباران می‌کردند. جوانان آینده ملت و وطن می‌باشند.
Мы очень часто встречаемся с таджиками, с уважаемым Исматулло, руководителем таджикской диаспоры на различных мероприятиях. У нас традиционно 1 мая проходит День дружбы народов, когда в таком карнавальном шествии следуют все народы, все делегации в своих национальных костюмах по центральному проспекту города. Потом на Большой площади проводят концерт и представляют свои национальные номера, свои национальные искусства. И вот надо сказать, что у таджиков, как правило, не очень большие бывают делегации, но тем не менее они всегда в национальных костюмах, очень красивых, темных, расшитых золотом, со своими национальными инструментами. Для чего мы все это делаем, проводим? Для того, чтобы жители Томской области воспринимали таджикскую культуру не как что-то чужое, экзотическое, а воспринимали как часть нашей общей многонациональной культуры. جوانان آینده ملت و وطن می باشند و آبادی و آینده وطن از آنها وابستگی کلان دارد. می گویند در هر برآمدهایشان پرزیدنت کشورمان محترم امام علی رحمان. از این جاست که هدف و مقصد اینه که هر یک دانشجوی تاجیک با دانش خوب و اعلا و اتمام رساندن دانشگاه‌ها و ادامه تحصیل در ساحه علم فعالیت پرثمر برای زندگی خوب و شایسته هموطنان چی در وطن بوده و چی بیرون از آن بوده می باشد. قاسموف اکبرجان، من از شهر دوشنبه در دانشگاه دولتی تومسک تحصیل میکنم. در اینجا در کورس اول در فاکولتت اگر با زبان خودشان گویم فاکولتت پریکلادنوی ماتماتیکا و کیبرنتیکا. وظیفه ما در اینجا برنامه‌ساز، یعنی به حیث برنامه‌ساز ما میتوانیم که در وطن خودمون خدمت کنیم و ما وظیفه اساسی ما دانشجویان در فدراسیای روسیه این است که خوانده صاحب یک علم و دانش شده تنها به خاطر که رفته دولتمون رو آباد کنیم. من به همه دانشجویانی که بیرون از کشور با تحصیل علم رفتند، من به همه آنها گفتنی هستم که بعد ختم دانشگاه التماس رفته به وطن خودشان خدمت کنند، چون که ما هم می‌خواهیم که دولت ما به مانند این دولت روسیه پیشرفته گردد. و من نوروز را باز یک بار دیگر تبریک میکنم به هموطنان عزیزم.